دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که مثل همیشه خوب باشید و از زندگیتون لذت ببرید. تو این ویدیو اومدیم به بهترین و بزرگترین مال خاورمیانه که شاید برای خیلی از شماها آشنا باشه. اینجا ایران ماله، یکی از پر امکانات ترین و لوکس ترین مال های دنیا که نظر خیلی از توریستای داخلی و خارجی رو جذب کرده. ایران مال تونسته امکانات تفریحی، تجاری و فرهنگی رو به بهترین شکل کنار هم قرار بده و جزو 5 مال برتر دنیا محسوب بشه. من تا الان ویدیوهای زیادی از ایران مال رو باهاتون به اشتراک گذاشتم. لینک قسمت قبلی رو توی دیسکریپشن میذارم که اگه دوست داشتید تماشا کنید. مثل همیشه امیدوارم از تماشای ویدیو لذت ببرید و با لایک ها و کامنت های خوبتون از من حمایت کنید و به هم انرژی بدید. از همتون ممنونم.
Sonra دوستای عزیزم، از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و با سابسکرایب چنل تو سفرهای بعدی هم همراه من باشید. تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.